امشب در 24 آمریکا سیستم دفاع موشکی تاد رو با 100 نیروی نظامی به اسرائیل اعزام میکنه. وزارت خارجه جمهوری اسلامی در واکنش گفته جان سربازان آمریکایی رو به خطر نیندازید. تحریم‌های جدید اتحادیه اروپا علیه جمهوری اسلامی به دلیل ارسال موشک به روسیه. همزمان بریتانیا هم نام 9 نفر جدید رو به فهرست تحریم شدگان ایران اضافه کرد. و حملات موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل درسایی برای دفاع موشکی آمریکا در برابر ذراتخانه پیشرفته چین. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آمریکا حدود 100 نیروی نظامی رو به اسرائیل اعزام میکنه تا یک سامانه پیشرفته ضد موشکی رو راه اندازی کنند. پنتاگون گفته این اقدام بر تعهد آهنین آمریکا به دفاع از اسرائیل و دفاع از آمریکایی‌ها در اسرائیل در برابر هر گونه حمله موشکی بالستیک بیشتر توسط ایران و شبه نظامیان وابسته‌اش تاکید میکنه. در واکنش وزیر خارجه جمهوری اسلامی هشدار داده آمریکا با این اقدام جان سربازانش رو به خطر میندازه. سامانه دفاع موشکی تاد با بردی حدود 200 کیلومتر و تا ارتفاع حداکثر 150 کیلومتر یک سیستم دفاعی در برابر محافظت در برابر تهدیدات موشک‌های بالستیکیه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی و آرش آرامش اوغدان و کارشناس امنیت ملی هم از همین شهر به ما پیوستن. با سمیرا شروع می‌کنم. سامانه دفاعی مهمی هست. چه تصویری به ما میده از میزان آمادگی که آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها دارن انجام میدن در آستانه یک واکنش احتمالی به حمله بالستیک ایران؟ فرداد، اون چیزی که به ما نشون میده استقرار سامانه دفاع موشکی تاد این هست که ایالات متحده بیش از پیش و به شکل عمیق‌تری در تنش‌های منطقه‌ای داره درگیر میشه و دیگری این هست که به نظر میرسه این گمانه‌زنی‌هایی است که اینجا در رسانه‌های ایالات متحده داره مطرح میشه، این که ایالات متحده انتظار داره پاسخ جمهوری اسلامی به حمله اسرائیل پاسخ بزرگ و قابل توجهی باشه. به همین خاطره که تصمیم گرفتند تاد رو با 100 نیروی نظامی ایالات متحده در خاک اسرائیل مستقر بکنن. از 7 اکتبر به بعد یک سامانه تاد دیگر هم ایالات متحده به منطقه فرستاده بود، اما مشخصاً در خاک اسرائیل مستقر نشده بودند، در یکی از پایگاه‌های نظامی ایالات متحده در منطقه بودند و این امر یک امر بی سابقه است که 100 نیروی انسانی هم ایالات متحده بفرسته و جمهوری اسلامی هم خودت گفتی که تهدید کرده که خون سربازان اسرائیلی خواهد ریخت. نشون دهنده تنش بسیار زیادی است که در منطقه وجود داره در شرایط فعلی و با این کاری که ایالات متحده کرده البته روشن نیست که این سامانه رو خواهند فرستاد. ممکنه که پیش از این که به شکل رسمی این رو اعلام کرده باشن سامانه رو فرستاده باشن. مقام‌های پنتاگون میگن که 1 هفته زمان لازم هست تا سامانه تاد رو بتونن مستقر بکنن، نیروهای نظامی خودشون رو به اونجا برسونند. اما بلومبرگ داره میگه که فردا یعنی سه‌شنبه شب این سامانه آماده استفاده خواهد بود، به خاطر اینکه میگه یک مسئله حساس نظامی است. البته که ما زمان دقیق ارسال این سامانه رو نمیدونیم و البته که نمیدونیم دقیقاً در کجا این سامانه مستقر شده. اما اگر نگاهی بیاندازیم به باقی تحولات منطقه‌ای، فردا در شرایط فعلی آقای عراقچی یک تور منطقه‌ای داره. امروز در عراق بوده، به اردن خواهد رفت، به مصر خواهد رفت و یک نکته‌ای که اشاره کرده، میدونیم که خب این سفرهای منطقه‌ای رو بخشش رو به این خاطر داره انجام میده که رایزنی بکنه با کشورهای مختلف. در یک هفته گذشته ما اخبار بسیار زیادی شنیدیم که در تلاش هستند که عصبی هستند، در تلاشند که ببینن کشورهای منطقه چه میتونن بکنن تا جواب اسرائیل جواب محدودتری بشه. اگر محدود نبود چه میتونن بکنن که از جمهوری اسلامی محافظت بکنن، کمک بکنن. این سفرها علاوه بر این که راجع به این مسائل هست میشه به این فکر کرد که یک رایزنی‌های پنهانی هم با ایالات متحده بوده باشه، مخصوصا در سفری که به مسقط داشته آقای عراقچی. بحث این که به هر حال ممکنه که قطر براش حاوی پیامی از ایالات متحده بوده باشه. الان صحبتی که عراقچی میکنه این هست که هیچ سودی در ادامه مذاکرات غیر مستقیم جمهوری اسلامی با آمریکا وجود نداره با توجه به تنش‌های منطقه‌ای و گفته که این مذاکرات هم فعلا لغو شده به خاطر تنش‌هایی که وجود داره. ما ماه‌های گذشته
گذشته این مسئله رو بارها پوشش دادیم که مذاکرات غیر مستقیم و مخفیانه در جریان بود. ایالات متحده هرگز این رو نپذیرفت و گفت ما راجع به این که مذاکره می‌کنیم به شکل مستقیم یا غیر مستقیم صحبتی نمی‌کنیم، هر کاری که لازم باشه برای مقابله با جمهوری اسلامی انجام میدیم، از جمله اینکه بریم باشون صحبت بکنیم. اما الان عراقچی میگه که این مذاکرات متوقف شده و سودی هم نداره با توجه به شرایط منطقه. از طرف دیگر هم شنیدیم که رئیس شین بت سفر کرده به قاهره، به مصر، با عباس کمال رئیس امور اطلاعاتی مصر دیدار کرده و آقای عراقچی هم به مصر خواهد رفت. آیا اینها راجع به تحولات منطقه با هم پیغام و پسخامی انجام خواهند داد؟ هیچ کدوم اینها روشن نیست. آنچه روشن اینه که عراقچی و جمهوری اسلامی دارند با این تورهای منطقه تلاش گسترده‌ای میکنند تا بتونن جواب احتمالی اسرائیل رو کوچکتر بکنن. از طرفی هم شنیدیم که آقای نتانیاهو احتمالاً امشب دوشنبه شب به وقت محلی یک جلسه محرمانه با کابینه امنیتیش داشته باشه تا راجع به جوابشون به جمهوری اسلامی بخوان با هم صحبت بکنن. آقای آرامش، میدونم که این کمک سامانه دفاعی تاد به اسرائیل در ظرفیت دفاعی هست، اما فارغ از اینکه در چه ظرفیت آمریکا کمک بکنه، این جنگی که الان اگر اسمشو بزنیم بین ایران و اسرائیل شکل گرفته، به نظر میرسه که خواسته یا ناخواسته پای آمریکا رو هم دیر یا زود به میان خواهد کشید. اینطور نیست؟ به میان کشیده، مگر جمهوری اسلامی و گروه‌های نیابتیش سرباز گارد ملی ایالات متحده از ایالت جورجیا رو در اردن همین چند ماه اخیر نکشتن، مگر حتی قبل از اینکه حماس حمله بکنه به اسرائیل در 7 اکتبر سال پیش، مگر در سالهای گذشته گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی در عراق چه می‌کردن؟ مگر حمله نمی‌کردن به پایگاه‌های نظامی ایالات متحده؟ مگر حمله نمی‌کردن به نیروهای ویژه ایالات متحده؟ مگر اصلا آقای پرزیدنت ترامپ موقعی که دستور کشتن قاسم سلیمانی و ابو مهدی مهندس و همراهان او رو داد، مگر او به خاطر تلافی حملات نیابتی جمهوری اسلامی به منطقه سبز، به سفارت ایالات متحده و بعدم نقشه کشیدن برای حملات مکرر آینده، مگر برای این نبود؟ این که بگیم مثلا به خاطر این قضیه الان ایالات متحده وارد این قضیه شده شاید یه مقداری کم لطفی باشه. نه، ایالات متحده همیشه مورد تیرس جمهوری اسلامی بوده، چون جمهوری اسلامی نمیخواد ایالات متحده در منطقه باشه. ایالات متحده هم در بعضی مواقع پاسخ مناسب داده ولی در اکثر مواقع پاسخ مناسب نداده. از اول حمله ایالات متحده به عراق در ماه مارس سال 2003، فروردین سال 2003، جمهوری اسلامی اول با حمایت از گروه‌های مختلف شیعی به خصوص جیش المهدی، بعد هم با حتی حمایت از گروه‌های مختلف سنی، یعنی هر کسی که می‌خواست آتش بکشد به نیروهای ایالات متحده، جمهوری اسلامی به اونها کمک می‌کرد، اسلحه می‌داد، تعلیمات می‌داد، اطلاعات می‌داد. و الان هم می‌بینید که با وجود اینکه بعضی‌ها می‌خوان این رو اونطور وانمود بکنن که بله حمایت ایالات متحده از اسرائیل در این مقطع هست که باعث شده که جمهوری اسلامی مثلا اخطار بده که ایالات متحده درگیر قضیه کاملا مشخص است، یعنی این مال دیروز و امروز و پریروز است. اما آنچه که ایالات متحده داره میکنه و کار درستی هم دارد میکنند، حمایت مستقیم از متحدینش. ایالات متحده پوشش هوایی به جای رو فراهم کرده در منطقه استفاضی سنترال کماند یا همون فرماندهی مرکزی، به خصوص در قطر، بحرین، امارات، عربستان سعودی، و الان هم با قرار دادن این موشک‌های فد که عملاً موشک‌هایی هستند که در دفاع ضد موشکی، در موشک‌های بسیار پرسرعت و دوربرد، یعنی با ارتفاع خیلی بالا، عملاً موشک‌های بالستیک رو میتونن جلوگیری بکنن، دارد یک پوششی برای اسرائیل به وجود میاره که از طرف جمهوری اسلامی بگه یکم پشت اسرائیل وایساده، ولی دوم که خیلی هم مهمه اینه که در حمله متقابل جمهوری اسلامی، اگر اسرائیل حمله کرد و اونها خواستن حمله بکنن، باز تلفات و خسارات به مراتب کمتر خواهد شد. و نکته آخر، جمهوری اسلامی اگر دفعه موشک پرانی کنه و احیانا بزند به چند سرباز یا ملوان یا خلبان یا تفنگدار دریایی ایالات متحده رو بکشد یا زخمی بکنه، یا موقع بالاخره ایالات متحده اینجا میتونه پاسخ بده. ولی آره، این چیزی است که ایالات متحده عملاً دارد به عنوان یک گارانتی برای
اسرائیلی‌ها فراهم میکنه، چون دیدیم که این گنبد آهنین با وجود اینکه یک گنبدی است بسیار کارآمد، اما میتونه در جلوگیری از موشک‌های بالستیک، موشک‌هایی که میرن بالا و با ارتفاع میفتن پایین، عملاً به خصوص خیلیشون از جو خارج میشن و با سرعت بسیار زیاد وارد جو میشن دوباره و فرود میان، میتونه کارآمدی آنچنان نداشته باشه و خب این سیستم های فد عملاً دقیقاً سیستمی است که بتونه مقابله بکنه با این چنین موشک‌های مدل شده از شوروی و کره شمالی و چین که دقیقاً موشک‌هایی است که جمهوری اسلامی داره. ممنونم از هر دوی شما. سمیرا قرایی همکارم در واشنگتن و همینطور آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی هم از پایتخت آمریکا. شارن هاسکل نماینده مجلس در کنست اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. ممنونم خانم هاسکل که دعوت ما رو پذیرفتید. خیلی از نگاه‌ها الان متوجه واکنش احتمالی اسرائیل به تهران هست. حالا که آمریکایی‌ها سامانه دفاعی تاد رو هم در اختیار اسرائیل قرار دادن، چقدر فکر می‌کنید که اسرائیل آماده چنین واکنشی هست؟ من فکر می‌کنم که ما حاضر هستیم، آماده هستیم. دولت اسرائیل برای سالها میلیاردها دلار برای دفاع از مردم خودش و شهروندان ما سرمایه گذاری کرده و این اولویت اول ماست و البته ممکنه در ایران اینطور نباشه، اما ما برای حمله ایران همواره آماده بودیم. اطمینان حاصل کردیم که شهروندانمون سرپناه دارند و ما هم مکانیزم‌های دفاعی داریم که بتونیم از اونها دفاع کنیم. البته خیلی نگران این افزایش تنش‌ها هستیم، اما درک می‌کنیم که سپاه پاسداران عقب نشینی نخواهند کرد. با خشونت به ما حمله کردن، مستقیم به ما حمله کردن، همین اخیراً هم. اما خب در طول سال گذشته سپاه پاسداران از شاخک‌های خودش، از ارتش تروریست‌های خودش، از یمن تا عراق و سوریه و لبنان و حماس علیه مردم ما استفاده کرده. زنها، کودکان، خانه‌ها رو نابود کردند. هزاران اسرائیلی در داخل کشور خودشون آواره شدن و ما دیگه نمیتونیم این وضع رو تحمل کنیم. تا الان جنگ ایران و اسرائیل، اگر اسمش رو جنگ بذاریم، به صورت نیابتی بود، ولی به نظر میرسه که در آستانه یک جنگ بزرگتر در منطقه هستیم. نگرانی‌های زیادی وجود داره، به خصوص با توجه به توانایی‌های موشکی جمهوری اسلامی که دیدیم اتفاقا بعضی از اونها از پدافندهای اسرائیل هم حتی عبور کردن. حتی بعضی از کشورهای عرب منطقه هم نگرانن که آتش جنگ میتونه دامن اونها رو هم بگیره. چقدر به عنوان یک نماینده کنست نگرانید که اسرائیل داره وارد یک دعوای بسیار بزرگتر میشه که شاید پیشبینی نتایجش الان ممکن نباشه؟ خب چند نکته. قبل از هر چیز، از 7 اکتبر ما متوجه شدیم که این جنگ با ایرانه. ما متوجه شدیم که ایران دشمن اصلی ماست. سپاه پاسداران یک سازمان خشونتبار و مهلک. اونها دلشون برای فلسطینیان نمیسوزه و دلشون برای مردم ایران هم نمیسوزه. اونها با مسلح کردن و تامین مالی حماس یکی از وحشتناکترین حملات رو علیه اسرائیل مرتکب شدند. بنابراین ما فهمیدیم که دشمن واقعی ما کیست؟ سپاه پاسداران. و بعد همچنین دیدیم که حمله مستقیم ایران چه شکلی داشت و البته حزب الله هم یک ارتش ایران هست در واقع. همین اتفاق در سوریه و در عراق و از جانب حوثی‌های یمن برای ما افتاده. بنابراین میتونم بگم که ما موفق شدیم که 90% اون موشک‌ها رو رهگیری کنیم. از 6 جبهه مختلف به ما حمله شده. این بی سابقه است و فکر نمی‌کنم که هیچ کشوری هرگز در تاریخ 6 جبهه متخاصم رو همزمان تجربه کرده باشه. بنابراین من اعتماد دارم به ارتشمون و مکانیزم‌های دفاعیمون و به توان دفاعیمون، ولی خب
نگران هستم، نگران افزایش تنش‌ها هستم، نگران تلفات غیر نظامی هستم، جمعیت شهروندان ما که باید خودشون رو مخفی کنن و پناه بگیرن، حالا چه به واسطه نزدیکیشون با غزه یا لبنان، جایی که می‌بینیم که تجهیزات نظامی و موشکی رو در خانه‌ها و مناطق مسکونی مخفی می‌کنن و می‌بینیم که تک تک این خونه‌ها رو دیدیم که یا در اونها سلاح مستقر کردن علیه اسرائیل یا تونل کندن در این مناطق. بنابراین دارن استفاده می‌کنن از مناطق مسکونی به عنوان پوششی برای حملات موشکی خودشون و تجهیزات توپخانه‌ای خودشون. بعضی از مقامات پیشین اسرائیلی مثل نفتالی بنت نخست وزیر پیشین گفتند که باید تأسیسات هسته ایران رو هدف قرار بدیم. این در حالیه که رئیس جمهوری آمریکا گفته که اگر جای اسرائیلی ها باشه به تأسیسات هسته ایران حمله نمیکنه. حتی فراتر از این رفته گفته تأسیسات نفتی رو هم نباید هدف قرار بدن. بعضی کشورهای دیگر عرب هم همین نگرانی رو مطرح کردن. حتی روسیه به اسرائیل هشدار داده در مورد حمله به پایگاه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی. فکر می‌کنید آیا همچنان برنامه هسته ایران یک هدف موجه هست برای اسرائیل و اگر نه کجاها رو احتمالاً هدف قرار میدن؟ چیزی که من میتونم به شما بگم اینه که بیشتر مردم اسرائیل خواستشون چیه؟ اونها خواستشون اینه که مردم ایران رو از این رژیم خشن و مرگبار نجات بدیم، برای اینکه تهدیدی است نه فقط برای مردم ایران بلکه برای کل جهان و برای این رسیدن به این هدف باید دو هدف رو بهشون حمله کنیم. یکی منابع نفتی و گازی اونها هستن، برای اینکه این ارتش نیابتی هاشون و تجهیزات و تسلیحات اونها و حقوق ها و دستمزدهای اونها رو حزب الله و دیگران رو از این منابع نفتی و گازی تامین میکنن، از این منابع میدانهای نفتی و گازی. بنابراین اگر واقعا میخوایم که کار رژیم رو سخت کنیم تا موجب بشیم که دست از ارعاب و تهدید مردم ایران و مردم اسرائیل برداره، باید بریم به سراغ منابع اقتصادیشون که البته اینها رو تبدیل کرده به یکی از منابع عمده تهدید نه فقط علیه اسرائیل بلکه دیگر کشورهای منطقه و همسایه. من البته میدونم که نگرانی هایی هست درباره زرادخانه موشکی و راکتی اینها و این همواره این تهدید وجود داشته، یک تهدیدی است علیه تمدن بشری و من فکر میکنم که پاسخ اسرائیل که در یکی دو هفته آینده شاهدش خواهیم بود، اگر از من میپرسید باید که بره به صورت استراتژیک تهدید اصلی سپاه پاسداران رو نابود کنه، یعنی از نظر اقتصادی و از نظر استراتژیکی تجهیزات و زرادخانه‌های موشکیشون رو و همچنین تأسیسات هسته‌ایشون رو. کوتاه به تغییر رژیم در ایران اشاره کردید. این حرف رو الان بارها شنیدیم. حتی بنیامین نتانیاهو نخست وزیر هم گفته ایرانی‌ها نقل قول می‌کنن خیلی زودتر از اون که تصور می‌کنن به آزادی خواهند رسید. دیدم که خود شما هم هفته پیش میزبان تعدادی از ایرانیان اپوزیسیون بودید در کنست اسرائیل. واقعا چقدر به نظرتون این درخواست برای تغییر رژیم در ظرفیت ارتش اسرائیل وجود داره؟ چقدر این توانایی اصلا وجود داره و چقدر واقعا واقع بینانه است که یک حمله واکنشی به جمهوری اسلامی منجر به تغییر رژیم در این کشور بشه؟ خب بستگی داره. پیش از هر چیز این فقط بحث منافع اسرائیل نیست که رژیم جمهوری اسلامی تغییر کنه. این به سود اسرائیل هست ولی به سود خیلی از کشورهای دیگر هم هست که پیرامون ایران هستند و اونها هم دشمنان این رژیم هستند و بنابراین ما باید نیروهای خودمون رو با هم دیگه متحد کنیم و البته اینکه چقدر این احتمال وجود داره گفتنش سخته. من فکر می‌کنم که یک فرصتی باشه و خب هیئتی که از اپوزیسیون ایران همین هفته پیش به کنست اومدن
بسیار بسیار برای من الهام بخش بودند، برای اینکه در کنست که در واقع نماد دموکراسی و آزادی ما در اسرائیل هست، آزادی بیان، آزادی رسانه ها، حقوق زنان، حقوق اقلیت ها، برابری، اینکه ایرانی ها رو داشته باشیم که مشغول مبارزه بودند با این رژیم و تا چه اندازه رنج کشیدن از دست این رژیم، این برای ما بسیار اهمیت نمادین داشت و محبت زیادی هست بین مردم اسرائیل و مردم ایران. ما تهدید جمهوری اسلامی رو درک می‌کنیم و می‌دونیم که اونها چه قابلیت‌هایی دارن و تا چه اندازه مهمه که محافظت کنیم از حقوقمون و از آزادی هامون. و این در واقع بحث این جنگ همینه، بحث انسانیته. بنابراین اگر من میتونستم هیچ پیامی بفرستم به مردم ایران در این یکی دو هفته یا پیش رو، واقعا امیدوارم که یک بتونیم هدف بگیریم جایی که سپاه پاسداران بیشتر زرادخونه‌های خودشون نگه داشته، مثل اصفهان، نتنز و فردو. اگه میتونستم پیامی به مردم ایران بفرستم، از اونها میخواستم که در این یکی دو هفته آینده از این تأسیسات و این زرادخانه ها دور باشند و دوری کنند تا در امان بمونند. در نهایت ما هدفمون مشترکه و از نظر فرهنگی هم خیلی به هم شبیه هستیم. شاهین هاسکل، نماینده مجلس در کنست اسرائیل از تل‌آویو، ممنونم. همزمان با نگرانی گروه‌های اسرائیلی مدافع حقوق بشر درباره طرح دولت اسرائیل برای محاصره شمال نوار غزه و مسدود شدن مسیر کمک‌های بشردوستانه به این منطقه، یکی از مشاوران ارشد نتانیاهو گفته گزارش‌ها مبنی بر قصد اسرائیل برای محاصره کامل 1/3 شمالی نوار غزه اخبار جعلیه و حقیقت نداره. با این همه نشانه‌ها حاکی از اعمال فشارهای نگران کننده به غزه است. رویترز به نقل از پزشکان فلسطینی نوشته امروز دوشنبه دست کم 10 نفر در صف غزه در منطقه جابلیه که یکی از 8 کمپ پناهجویانه کشته شدند. بنا به همین گزارش تانک‌های ارتش اسرائیل هم به حوالی بیت لاهیه و بیت هانون اعزام شدند. مهیر جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو و مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما هستند. آقای جاودانفر، واقعاً وحشتناک است بعضی از تصاویری که از غزه داره میاد بیرون. میدونم بارها هر موقع از مقامات اسرائیلی این سوالو میپرسید که این هزینه سنگین انسانی که فلسطینیان دارن میدن چه پاسخی واسش دارن، میگن که حماس تجهیزاتش رو، سلاحاش رو، موشکاش رو در مناطق غیر نظامی مخفی میکنه. ولی آیا واقعا اسرائیل یک مسئولیت خارجی هم نداره فارغ از اینکه حماس چه کاری داره میکنه؟ واقعا این تصاویر احتمالاً شما دیدید، در یکی از این بیمارستان ها آدما در وسط آتش دارن میسوزن و فارغ از اینکه شما اصلا اهل کجا باشید، بسیار دهشتناکه که همچین صحنه‌ای رو ببینید و متاثر نشید. واقعا کاملا جنگ در غزه متاسفانه الان 1 سال که ادامه داره و الان بعد تصویرهای وحشتناک دیدیم که این حمله هوایی اسرائیل بود در این منطقه که به نظر میاد که در اونجا مواد منفجره هم بوده که حماس از اون منطقه استفاده میکرده و انفجارهای بزرگی رو میبینیم بعد از اینکه این چادرها آتش گرفتن. متاسفانه باید بگم یکی از عواقب ادامه این جنگ است در غزه. حالا میتونیم تاثیرش رو بندازیم گردن آقای نتانیاهو یا آقای سینوار یا طرف یا هر دوتاشون، ولی متاسفانه به نظر میاد که واقعا این جنگ فعلا ادامه داره و چیزایی که ما شنیدیم این است که به احتمال زیاد هیچ توافقی بین هر دو طرف نخواهد بود تا بعد از انتخابات در آمریکا. در این حال دولت اسرائیل داره سعی میکنه که تا اونجایی که بتونه با نیروهای حماس درگیر بشه که قدرت نظامی اونها رو کاهش بده. الان میبینیم که الان این درگیری ها کشیده به شمال غزه، منطقه جبلیه، که مردم اون منطقه برای 3مین بار ازشون درخواست شده که خونه‌های خودشون رو ترک بکنن و برن به منطقه جنوبی و این متاسفانه این جنگ خیلی بد متاسفانه ادامه داره. هم مردم غزه دارن زجر میکشن، اما حدود 100 تا، حالا خدا میدونه چند تاشون زنده هستن و اسیر داریم در غزه، شامل 2 تا بچه
و متاسفانه بله این یک عواقب این جنگی است که بین هر دو طرف الان ما می‌بینیم که واقعا هیچ در حال حاضر امیدی وجود نداره. حالا خدا میدونه اگه بعد از اینکه انتخابات جدید در آمریکا داشته باشیم دولت بعدی آمریکا چه خواهد کرد و آقای نتانیاهو حاضر خواهد بود که یک توافقی برسه و آقای سینوار هم حاضر خواهد بود که به یک توافقی برسه. آقای فرهمند، به قول غربیان اندگیم یا پایان این بازی به نظرتون برای اسرائیل چه خواهد بود؟ یعنی حتی این محاصره رو هم اگر حالا علیرغم همه تکذیب‌هایی که هست واقعا بخوان انجام بدن، در نهایت چه کار باید بکنن؟ اگر اشتباه میکنه من اصلاح بکنید. شرایط غزه یا حتی کرانه باختری مثل ایران نیستش که بخش بزرگی از جامعه با حکومت مرکزی ممکنه مشکل داشته باشن، خواهان براندازی باشن. میدونیم بسیاری از فلسطینی‌ها حتی اگر الزاما طرفدار حماس نباشن یک دل خونینی از اسرائیلی‌ها دارن. چطوری اسرائیلی‌ها واقعا میتونن فائق بیان بر این مشکل؟ ببینید، مسئله اینه که وقتی که پارسال آقای نتانیاهو عملیات نظامی در غزه رو شروع کرد، صحبت از این بود که هدف این عملیات این هستش که هم غزه رو از دست حماس خارج کنن، گروگان‌ها رو آزاد بکنن. ولی به نظر میرسه که الان این هدف بزرگتر شده، دورتر شده. مسئله نظم نوین در خاورمیانه مطرحه. در قدم اول نابودی حزب الله و بعد اینکه ایران، یعنی این هدف بزرگتر شده و در حالی است که الان وقتی می‌بینیم که هنوز هم ارتش اسرائیل در شمال غزه درگیره، یعنی گویا ما داریم از مثلا 7-8 ماه پیش صحبت می‌کنیم که یادمون هست که ارتش اسرائیل وارد شمال غزه شد، بعد همه رو راند به سمت جنوب، منطقه‌ای در جنوب مشخص کرد که برن اونجا مستقر بشن تا در شمال بتونه پاکسازی بکنه. ولی وقتی هنوز داره در شمال می‌جنگه، یعنی اون پاکسازی شمال انجام نگرفته و از سوی دیگه فاجعه انسانی داره اونجا به بار میاد و خب یک مقداری هم این فاجعه انسانی زیر سایه جنگ در لبنان و مسئله بین اسرائیل و ایران رفته و فرصتی هم داده که بتونه آقای نتانیاهو راحت‌تر دست به این اقدامات بزنه. چون الان ما می‌بینیم که حتی عملیات امداد رسانی درسته که گفته شده که تکذیب کردن، که قطع کمک‌های امدادی رو تکذیب کردن، ولی عملاً داره انجام میشه. عملاً تنها جایی که در اونجا واکسیناسیون فلج اطفال انجام میگرفت نابود شده. عملیات آبرسانی اونجا هدف قرار گرفته، کمک غذایی هدف قرار گرفته و عملاً داره این کارها انجام میشه. در نتیجه فکر میکنم خیلی این که این به قول شما اندگیمش یا پایانش کجاست خیلی پیچیده شده و خیلی به دورتر رانده شده. از سوی مشخصه که نتونسته ارتش اسرائیل هنوز نتونسته از پس حماس در غزه بر بیاد، که خب خیلی چیز عجیبیه وقتی که یک وجبجا رو ارتش به این قدرتمندی هنوز نتونسته بعد از 1 سال پاکسازی بکنه. یک مقداری باید در اون اقتدار شک کرد و در نتیجه ما داره بیشتر و بیشتر وضعیت در این فاجعه انسانی فرو میره و مسئله بلند مدتش هم اگر دقت بکنیم مسئله این نیستش که الان اون فلسطینیان غزه الان طرفدار حماسن یا مخالف حماسن. موضوع اینه که این فاجعه یک نسلی سرشار از نفرت به بار میاره و این نسل سرشار از نفرت بعداً برای اسرائیل حتما خطرناک خواهد بود. حتی میتونه تا نسل‌ها این نفرت ادامه داشته باشه. ما یوگسلاویا اگر نگاه بکنیم، چرا یوگسلاوی بعد از فروپاشی بلوک شرق و بعد از اینکه شروع کرد به تجزیه، اون فجایع انسانی توش رخ داد؟ به خاطر اینکه زمانی که ترک‌های عثمانی رفتن اونجا رو گرفتن، یک بخشی از جمعیت محلی اومدن مسلمان شدن و اینها شروع کردن به اون در واقع اونهایی که مسلمان نشدن و مسیحی شده بودند رو به ظلم کردن به اونها و ستمگری به اونها کردن که صدها سال این نفرت در دل اونها موند و به محض اینکه امکانش پیدا کردند اون قتل عام رو ما دیدیم که از مسلمان ها کردند. یعنی حتی چند صد سال این نفرت میتونه به تعویق بیفته و خیلی همچنان زنده میمونه. نه، نفرت چیزی نیستش که از دل ملت ها به این زودی ها پاک بشه و این برای اسرائیل به هیچ وجه عواقب خوشایندی نخواهد داشت. آقای جاودانفر دستتون رو بالا بردید، چیزی می‌خواستید بگید؟ اگه اجازه بدید برای توازن در این گفتگو بپرسیم اندگیم آقای سینوار چی؟ هدف نهایی آقای سینوار چیه؟
آقای سینوار بودن که این جنگ رو شروع کردن و اگه بخوایم اینجا راجع به وجود نفرت صحبت بکنیم، پس اگه اینطوره پس مردم اسرائیل هم باید نسل از مردم فلسطین نفرت داشته باشن به خاطر قتل عام‌هایی که شد در 7 اکتبر، یا به خاطر اینکه حالا زمان آقای نتانیاهو آقای سینواری هم در کرد، زمان آقای رابین هم همینطور بود. زمان آقای رابین داشت اراضی مرزی رو تصمیم داد به فلسطینی‌ها و چی به جاش می‌دیدیم؟ حماس و جهاد اسلامی اومدن و بزرگترین قتل عام بسیار بزرگی رو انجام دادن. البته تونستن قتل عام بزرگتری رو بعداً موفق بشن انجام بدن زمان آقای نتانیاهو، ولی زمان آقای رابین وقتی که ما اون وقت هم داشتیم اراضی رو پس میدادیم، اونها هم قتل عام می‌کردن. پس یعنی فلسطینی‌ها هم پس ما باسی نسل در نسل باسی از اونها متنفر باشیم؟ اینجوری نمیشه به نظر من. باسی رهبران رو باسی مسئولیت قبول بکنن و ما در اسرائیل باسی رهبران خودمون رو ببینیم و اونها رو باسی از اونها انتظار داشته باشیم. مردم فلسطین هم بیگناه نیستن. ببینید یه چیزی هستش که من یه جوری با مردم فلسطین، البته من منظورم آقای فرهمند نیست، یه جوری با مردم فلسطین رفتار میشه که اونها فرشته هستن، که اونها همیشه مظلوم هستن، اونها همیشه قربانی هستن، هیچ مسئولیتی ندارن در این جنگ. فقط اسرائیل است که تمام تصمیمات این جنگ رو گرفته و تمام عواقب و عاقبت این جنگ دست اسرائیل است که ما میدونیم که یه همچین چیزی نیستش. مردم فلسطین هم اشتباهات بسیار بزرگی کردن، رهبرانشون اشتباهات بسیار بزرگی کردن که اونها هنوز بعد از 75 سال هنوز تو بدبختی و تو کشورهای مختلف هستن که به عنوان پناهجو. من نمیگم ما مسئولیتی نداریم، ما مسئولیت داریم، ولی اونها هم مسئولیت‌های بسیار بزرگی دارن. ولی اونها هم بعضی از مردم، از رهبران خودشون سوال بکنن، مانند در رسانه ها، که آیا راهبرد رهبران فلسطین در دراز مدت چیست؟ آقای فرهمند، اشاره کردید به نظم نوین منطقه‌ای که به نظر میاد دولت اسرائیل شاید به دنبالش باشه در منطقه. کمی بیش از 20 سال پیش در شروع قرن 21 هم آمریکایی‌ها تقریبا در شرایط مشابهی بودن. بعد از حملات 11 سپتامبر، حالا قوی‌ترین ارتش دنیا، بزرگترین اقتصاد جهان، کشور 350 میلیون نفری با توان بسیار گسترده، و تازه بسیاری از کشورها مثل افغانستان و عراق موقعی که نظامیان آمریکایی آمدن، شاید مردم اونها رو به عنوان ارتش آزادی بخش می‌دیدن. الزاماً شرایط اسرائیل اینطوری نیست در منطقه و دیدیم آمریکایی‌ها هم بعد از نزدیک به 2 دهه نتونستن به اون چیزی که میخوان، دموکراسی سازی در عراق و افغانستان، برسن و افغانستان رو دست کم دوباره در دستان طالبان قرار دادن. چه تضمینی وجود داره که اسرائیلی ها بتونن شرایط متفاوتی در منطقه ایجاد بکنن با توجه به اینکه خیلی امکانات محدودتری هم از آمریکایی ها دارن؟ ببینید، اول من اشاره بکنم که فرمایش جناب آقای جاودانفر و عرض بنده در تضاد با همدیگه نیستند. من نگفتم که باید اینها متنفر باشن، بلکه یک امر واقع رو گزارش دادم. یعنی این اتفاق میافتد خواهی نخواهی، و کسانی که صدمه دیدند نفرت در دلشون جمع میشه، صرف نظر از اینکه مقصر کی باشه. آقای جاودانفر میگن بله اسرائیلی‌ها هم میتونن متنفر باشن، درسته، ولی شما نگاه کنید از لحاظ اینکه چه تعداد از اسرائیلی‌ها زندگیشون تحت تأثیر این جنگ قرار گرفت و چه تعداد از فلسطینی‌ها، و میزان خسارت و ضربه‌ای که از لحاظ روانی و مالی و جانی به اسرائیلی‌ها خورد، نسبتش با اونی که بر سر فلسطینی‌ها اومده چیه؟ خب قطعاً خیلی متفاوته. یعنی به هر حال الان زندگی عادی در کمابیش در اسرائیل جریان داره، ولی خب در غزه و تصویرهایی که ما داریم می‌بینیم واقعاً یک چیز شبه آخرالزمانیه. در نتیجه این عمق و حجم و شدت نفرت قطعاً در دو طرف فرق می‌کنه و گریزی هم ازش نیست. این نفرت کار خودش رو خواهد کرد، صرف نظر از اینکه کی مقصر باشه. آقای سنوار از دید بنده قطعاً کاری که کرد کار محاسبه نشده و یک کار انتحاری بود و کار بسیار غیر مسئولانه‌ای بود در 7 اکتبر سال گذشته. و ما مصاحبه‌ای هم که هست با افراد حماس، من با بی بی سی مثلا با موسی ابومرزوق مصاحبه کرده، با حسام بدرالدین، من اونا رو گوش کردم، میگن که ما فلسطینی‌ها داریم هزینه‌شو میدیم، ما دائم در مبارزه ایم، اینم هزینه‌شو میدیم، آماده هم هستیم که هزینه‌شو بدیم، هر کی بخواد با ما همراهی کنه. میگن همینی که هست.
و ما کار نداریم. من اصلا هیچ دفاعی نمی‌کنم از موضع اونها. به نظرم این اقدامشون کاملا غیر مسئولانه بود در 7 اکتبر و حمایتی هم که ازشون شد اون هم کار بسیار غیر از لحاظ سیاسی غلط از سوی ایران عرض می‌کنم و خب کارو اینجا رسوند. در نتیجه اینجا من در مورد اینکه اسرائیلی ها نباید متنفر باشن و فلسطینیان باشن و کی فرشته است و کی دیو اساسا صحبت نکردم. یک امر واقعی رو که خواه نخواه رخ خواهد داد این رو گزارش کردم. اما در قسمت دومش مسئله نظم کوتاه بفرمایید خواهش میکنم. بله من فکر میکنم که در این که من شک دارم در این که مسئولان تصمیم گیران اسرائیلی شناخت دقیقی از ایران داشته باشند. من فکر میکنم یکی مقدار محاسباتشون بر اساس این هستش که از همین موجی که در فضای مجازی ما داریم میبینیم و حمایت از اسرائیل این رو روی شاید حساب میکنن. من این رو از حتی بعضی ایران شناسان اسرائیلی هم شنیدم که میگن که تصمیم گیران دولتی حتی به حرف متخصصانی که در اسرائیل ایران شناسان بسیار خوبی داریم حتی به حرف اونها هم گوش نمیدن. فکر می‌کنم شناخت دولت آقای نتانیاهو از ایران ایراد داره. خواهیم دید در روزها هفته‌های پیش رو. ممنونم از هر دو شما. مهر جاودانفر تحلیلگر مسائل اسرائیل و مرداد فرهمند تحلیلگر مسائل خاورمیانه. اتحادیه اروپا 7 مقام نظامی و 7 نهاد وابسته به جمهوری اسلامی رو در واکنش به ارسال موشک از ایران به روسیه در فهرست تحریم‌های این اتحادیه قرار داده. شرکت هواپیمایی ایرانر، ساها و ماهان به دلیل انتقال پهپادها برای روسیه و سپاه در لیست تحریم‌ها قرار گرفتند. قرارگاه خاتم الانبیا و هوافضای سپاه و مدیران صنایع هواپیماسازی ایران هم از افراد و نهادهای تحریم شده هستند. همزمان بریتانیا هم 7 مقام نظامی و 2 نهاد وابسته به جمهوری اسلامی رو در فهرست تحریم‌هاش قرار داده. امیر چاهکی تحلیلگر مسائل روسیه از برلین با ماست. آقای چاهکی معنی این تحریم‌ها برای ایران چه میتونه باشه؟ باید اشاره کنیم که این تحریم‌ها از 2 منظر باید بهش نگاه کرد. از یک منظر ادامه سیاست‌های نادرست اوکراینی ایران که هزینه‌های بسیار زیادی رو متحمل میشه اقتصاد ایران و همینطور مسئله رفاهی مردم و مسائل حاشیه حوزه کار. ما می‌دونیم که به خاطر تحریم‌های هواپیمایی ترکیش امارات بیشتر از همه سود بردن، خروج ارز و غیره. الان کل هواپیماهای ایرانی حدود 15 فروند هواپیما در حال حرکت هست، پرواز هست که اینها میتونه آسیب ببینه. هزاران نفر ایرانی در اروپا هستن، در آلمان هستن، دچار مشکل خواهند شد. من یک منظر دیگه هم نگاه کنیم به این تحریم‌ها که تو این تحریم‌ها در حقیقت این می‌بینیم که فرماندهان ارتش هم وارد کردن. هواپیمایی ساها اصلا هواپیمایی ارتش جمهوری اسلامی ایران بود که تا حالا تحریم نشده بوده. به نوعی بیشتر سپاه تحریم می‌شده. ولی بعض حملات به اسرائیل و خبرهای مربوط به دادن تسلیحات بیشتر بالستیکی به روسیه اینها هم وارد کردن. یه نکته جناب فرزاد اشاره کنم که به نظرم خیلی مهمه. ببینید همزمان هنگامی که حتی امیر عبداللهیان وزیر امور خارجه وقت ایران تکذیب میکرد دادن پهپادها رو به روسیه و بعدها قبل از جنگ بوده، همین پاول زاروبین که با پزشکیان هم مصاحبه کرده، خبرنگار تلویزیونی روسا که محبوب کرملین هم هست، یک برنامه 2 سال پیش یک برنامه ویژه 35 دقیقه‌ای که خود من دیدم در کانال سراسری داشت از مزایای فنی تخریبی و نقش پهپادهای به قول خودشون شاخص به روسی در جنگ علیه اوکراین. در رابطه با بالستیکی موشک‌های فتح هم برنامه‌های زیادی در روسیه ما دیدیم و در رسانه‌ها که به توضیح می‌دادن که این موشک‌های بالستیکی کوتاه‌برد چه ویژگی‌هایی داره و مقایسه با پاتریوت. یعنی در حقیقت می‌خوام بگم حتی خبرنگاران، کارشناسان و کرملین تلاش داره درگیری ایران و با اروپا و آمریکا از طریق جنگ افزایش بده و در حقیقت اینو وادار به یک اتحاد یک طرفه بکنه. این نکته که واقعا الان ما مشهوده. ممنونم از شما امیر چاهکی تحلیلگر مسائل روسیه از برلین. رویترز به نقل از تحلیلگران نوشته 2 حمله موشکی جمهوری اسلامی به اسرائیل قابلیت‌ها و کاستی‌های دفاع موشکی آمریکا و متحدانش رو در یک جنگ احتمالی در منطقه هند و اقیانوس آرام با چین نشون میده. این گزارش میگه موشک‌های پکن ممکنه به مراتب سخت‌تر از موشک‌های ایران
قابل رهگیری باشند و نیاز به قابلیت پاسخگویی برای بازدارندگی یک حمله گسترده از سوی چین وجود داره. به گزارش رویترز، آمریکا در سال جاری سلاح‌های جدیدی رو برای مقابله با چین در منطقه توسعه داده و مستقر کرده. همزمان آمریکا با ابراز نگرانی از رزمایش جدید ارتش چین در نزدیکی تایوان گفته این اقدام غیر ضروریه و خطر تشدید تنش رو به همراه داره. بیننده ایران اینترنشنال هستید و پوشش برنامه 24. مهمان بعدیمون متاسفانه ارتباطش با ما برقرار نیست. اگر بتونیم در ادامه برنامه به او باز خواهیم گشت. اما همطور که بهتون گفتم منطقه به شدت نگران احتمال روی احتمالی بین ایران و اسرائیل هست. به نظر میسه که ارتباطمون با فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از همیشه برقرار شده. آقای ندیمی خیلی ممنونم که تشریف آوردید. در حمله جمهوری اسلامی به اسرائیل دیدیم که این پدافندهای دفاعی اسرائیل که خیلی به نظر کارآمد می‌آمدن در مقابل راکت‌های حماس و حتی تا اندازه موشک‌های حزب الله در مقابل یک موشک‌های نسبتاً پیچیده‌تر بالستیک الزاماً نتونستن موفق عمل بکنن. حالا این رو بذارید در یک کانتکست بزرگتر در مقابل موشک‌های چین. واقعاً چقدر جهان به خصوص جهان غرب آمادگی داره در مقابل تهدیدات چین؟ جهان غرب آمادگی خودش رو سعی میکنه از نظر تکنولوژیکی حفظ بکنه، همیشه یک گام جلوتر باشه از نظر فناوری موشکی و فناوری ضد موشکی. ولی مسئله اینجاست که در مقابل اشباع شدن حتی پیشرفته ترین شبکه‌های پدافند موشکی چند لایه هم آسیب پذیر هستند و در اینجا نشون داده شد که با پرتاب 200 موشک به یک شبکه متمرکز که مسئولیت دفاع از یک محدوده حتی به نسبت کوچیک رو داره هم میتونه اشباع بشه و تعداد قابل توجهی از این موشک‌ها از اون شبکه عبور بکنن. حالا اگر جنگ‌های سایبری و جنگ‌های الکترونیک رو هم اضافه بکنیم و دیگر لایه‌های تهاجمی که در حمله 13 آوریل ایران تلاش کرد که بهش برسه ولی در اون موفق نبود، یعنی استفاده از موشک‌های کروز، استفاده از درون‌ها که به طور مشخص برای ضربه زدن به رادارهای پدافند هوایی و سیستم‌های پدافندی میتونن هدفگیری شده باشن، کارو از اون هم پیچیده‌تر میکنه. در مورد مقایسه اون با عرصه یا تئاتر پاسیفیک، ایندو پاسیفیک، خب طبیعتاً خیلی بحث پیچیده‌تری هستش، ولی در کانتکست خاورمیانه نشان داده شد که سیستم‌های پدافند موشکی در مقابل تهدید اشباع شدن مقدار آسیب پذیر هستند و باید روی موضوع کار بکنن که البته تا حدی این موضوع دانسته هست و فناوری ها داره به اون مرحله میرسه ایجاد کردن یک شبکه‌ای از ماهواره‌های هشدار دهنده ارتفاع پایین که به صورت خوشه‌ای عمل میکنن و در مقابل تهدیدات بسیار سریع مثل موشک‌های هایپرسونیک و سربرآورنده از جاهای مختلف میتونن خیلی سریع واکنش نشون بدن و موشک‌های رهگیری رو که الان در حال تحقیق و توسعه و ساخته شدن هستن، اسرائیل نمونه از اون داره به نام سکای سانیک هایپرسونیک هست و برای تهدیدهای هایپرسونیک داره طراحی و ساخته میشه، یا نوع دوربرتر موشک تاد که تاد ER هستش که حدود 3 برابر بیشتر از این برد 200 کیلومتری فعلی برد داره و میتونه در فواصل خیلی دورتری درگیر بشه و همینطور نسل جدیدتری که از موشک‌های رهگیر دارن توسعه پیدا میکنن دنبال این هستن که بتونن که با واکنش نشون دادن سریعتر در مقابل تهدیدهای اشباع کننده و به ویژه تهدیدهای هایپرسونیک بتونن بهتر عمل بکنن. ممنونم از شما. فرزین ندیمی، تحلیلگر امور دفاعی امنیتی در مؤسسه واشنگتن از پایتخت آمریکا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال بکنید. ممنونم که همراه ما هستید. روزهای حساسی از ایران اینترنشنال رو از دست ندید، دنبال بکنید، هم برنامه تلویزیونی ما رو و هم طبیعتاً وبسایت ما رو به آدرس iranintel.com. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.